یک شخص بود دمنی تهران بود یا در کرج بود، نامش بود صفدرخان. صفدرخان یک داکوی بسیار کلان بود، داکو بود بنده خدا، همیشه قافله ها که میمد دوزی میکدک، قافله ها را رهزنی میکدک و اینقدر خطرناک آدم بود که اطرافیای زیر دیش کی کار میکدک نوکرایشی اونا تا صفدرخان ترس میخوردک، نامش صفدرخان بود. یک روز جاسوسای خبر میده که فلان قافله درو مایه، فلان قافله درو مایه و بسیار مال و اموالم داره. اینا مایه پوت میشه، قافله که نزدیک میشه منی صحرا و بیابان که نزدیک میشه، اینها مایه اونا را میگره، تمامی افرادها را مرتیکور که مردها هسته اونها را که مسلح بوده تلوارها و شمشیرهای اونا را میگره، اینها را پس کوم بره، تمام سامان مامانش میبره. لیکن صفدرخان یک خوبی داشت که زنها و بچه را کار نداشتک. بعد از اینکه دستای از مسافرها را بستمونه، قافله ولا بستمونه، یک دسترخوان پهن میشه، دسترخوان واز میشه، گوسفند داره و پخته شده داره که بخوری بابا امروز بسیار مودوزی و بسیار کامیاب بود. صفدرخان مر زیر یک درخت شیشته مای بریزی دسترخوان نه نمخره. یکی از افرادهای قافله که دستایش پس پوشی بسیار مضبوط بسته بود، این فکر مونه ای که صفدرخان واقعا روزه است که نان نمخره. ما شما سوال مونم صفدرخان درو دوزی مونه درو قافله رو ولر کسته که اگر مزاحمت ایجاد کنه، اگر یک رکاوٹی ایجاد کنه بسیار بدنام نمیزدک شیره، بعضیش اگر زیاد مزاحمت مکش چیره. شما تو که صفدرخان هم درو قافله رو لوٹ مونه درو هم درو کسته درو روزه هم گرفته که دیگه ما دسترخوان شریک نموشه. و ویلانی از زنی من روزه هم بگر نمازم بخوان حق مردم رم بخور، روزه هم بگر کاروبارم کنو سودم بخور، از بینگم سود بخور، خونس امام زمان علیه السلام رم ندی بس کدم زی پیسه غصبی دخانی خو ختمام که استکنی چی طور مشه برادرانی من از زنی من. امروز مردم از مو سکون نداره، امروز مردم از مو پریشانی داره، هر طرف پریشانی خانه از مناجوریه فلان فلان فلان. وقت انسان توق منی خانیش که است سود است از بینگ درو سود مخره پیسه خورگو کس قرض میده اون زیاد سود خورده رهیه، زندگیش بری سود است. واقعا د منی هر خانه ای که از زنی من سودی که اگر بایا سودی بینگ اگر بخوره، سودی که او حرام والا سود است، گو کس قرضه بیده باور کن تباه و برباد میشه. یک قدر خانه زی شخص پریشانی مایا، منیم زی فیملی قدر پریشانی مایا که واویلای ناجوریا مبتلا میشه، د مشکلات کست مبتلا میشه، د قرضداری مبتلا میشه، یک شی دونه میشه، پیسه خور کسته هیچ نمیتونه سنبال کنه، پیسه خیش نمیتونه سنبال کنه. چرا خانیجی سود است و تعجب هي واقعا انسان عقل انسان بخی حیران مونه. یعنی عقل انسان روک میشه که یاره کت پیسه سود تو علم عزت ابوالفضل باس خانی خو میری، کت پیسه سود، کت پیسه حرام، کت پیسه ازی که تو رفتی رشوت خوردی مثال کے طور پر تو دور د خانی خو نظر منی. آرسیا ازمو چی هسته، آرسیا ازمو چی هسته مذهبی افراد ها منی آرسیا او بابا آرسیا دیگه یک دفعه شد، یک دفعه خوشی ده، یک سال یک دفعه مایه ده زندگی یک دفعه مایه بلوچ بیرو نامحرم بیرو نامحرمه صرف مونه و هیچ هری تر منی درو بچه و دختر درو ناچ که داره چر داره تا منی او خوشیه دیگه. تو چی کاره مولا صاحب تو چی کاره؟ بس امام حسین علیه السلام که محرم شی شد اونجا ما گریم کسته کن اینا عقوبت بخیر نموشه زنی من، معاشی از میتر عقوبت بخیر نموشه.